صبح 23 فوریه سال 2022 تخمیناً ساعت 9:30 یک پلنگ برفی در اوغل یک سوکر جماعت برواز نویه روشقلعه ولایت مختار کوهستان بدخشان وارد شده به چاروای داخل آن حمله کرده است. این درنده 20 سر چاروای خرد را درانده و یک سر چاروای کلان را زخمی و معیوب کرده است. در این باره کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان در سامانش خبر داد. یادآور می‌شویم در پایان ماه اکتبر سال 2021 یک پلنگ برفی به اوغل یک ساکن جماعت زانگ نویه اشکاشم حمله کرده 31 سر چاروای خرد را نابود کرد. 2 سر چاروای کلان و 8 سر چاروای خرد را زخمی کرده بود. پلنگ برفی یک گونه از جمله حیوان‌های گربه مانند است که در کوههای آسیای مرکزی و جنوب آسیا زندگی میکند. در کل کشورهایی که این پلنگ حیات به سر میبرد چون حیوان در حال نابودی و انقراض به کتاب سرخ شامل کرده شده است. از جمله در تاجیکستان نیز تخمین میزنند که شاید همگی 10,000 پلنگ برفی بالغ در سراسر عالم باقی مانده باشد. اکثر این گونه حیوان به سبب شکار، نابود شدن محل زیستشان و تنگ شدن میدان بود و باششان به نابودی رسیدند. در گذشته هم از حمله پلنگ برفی در ناحیه‌های کوهستان بدخشان خبرها پخش شده بودند.